ببین بیچاره من باز هم گفت یه زمانی تا خارج میاد یا قشنگ سی بودم برام دیت کنی می‌خواستیم برام دیت کنی راست کنم وقت دیت میره وسط هر چند بابا وقت میشه پیغام خدا رو دیت کنی دیگه وقت نگاه حالا دیگه ده غلط اضافی ما که بینام تو خلاص من ما داخل سکا یا دویلی که دیت کنه چه نقشه چشیدی چطور اسم اونم شناسنامه یا هم خبری به این تو بخوای پات ببینیم تو یا بیرو هر کاری چرا همه کارم قانونی هر کاری چرا قانونیه هیچ کاری قانون خود قانون نداشته باش الان تو زینه تو باید بریم داخل اونم یخ هیچی منی بود هیچی منی تو هیچ نسبتی با منه نه جای که نسبت داشتی قبل تو به قدم ردی این همسایه است با خیلیش به دولت بچشنده بسیدن بیا باش آرزو تو قرار بی بقیه سند ازدواج داریم یه ایتونه هی بنده به سابقه داریم بقیه سند ازدواج داریم یا باشیم و خب اجازه دوم بیه داخل میره مفهوم کنیم بعد بحثن ازدواج دی وقتی که ما احمقا چه کوچی شانه که بشه دی احمقه هیچ وقت سن ازدواج نیاری هیچ وقت هیچ وقت پاک داخل نمی‌بینی یعنی سینه شو دیون هیچ نسبتی با منه اگر همسری که سند ازدواج نوردی سند ازدواج نوردی تو نیز همیشه تا دی بیا اگر هم دی نوما خود حق ناری پاتم نیتونی یعنی اینو ببینم این پیش تو تا بالون زد زد می تحصیل سنه مقصد باشه که اگه من زینه نیستم تو زیره من نیست هیچ من نیست هستم خود باشه اسم نمیشناسم تا جایی که من بخوام بتونه پیاده دلت نمیشناسم درسته قبلا چه آقا ده ولی الان زینه خفنی بوش خیلی سامی قبل برو بالا چه همسالی هم تو چنده یه بار به تیگون سارچه بیایی سارچه گفت بیشور
خودت چه پنج نیو بنده نمونه نیو سیکو همین الان بتی آره سیکو خود نیست از روزی من هنگ گذاشتم بعد تا چی خواهد تو چستن وقتی گفت بیا برو جای دیگه جو بره چون خدیز از دومینه من کار نه فقط اون دیگه از بیا برو چه صافه زهر ما از دیگه دیگه بعد اقلی جای دیگه جومایی تو تنی خیلی هر ناری زان پنجری میپیش تو بینه من نمی‌بینی زان پنجری شوت فکر آدم نمیبار دام میبار مخ مثلا وقتی نره چه صافه من خمه دیدم میخوای روز خونه خمه دوست دارم روز خیلی چلونه میکنی اون ما چی اون مال خمه روانی چه صافه اصلا اون مال خمه تو کاری چیونه داوت اونات اونی بود خیلی چه باید یا بخیر چه صافه یا جای دیگه قشنگ لو ببینه کنه خطابه شرم زاد صافه چه صافه خیلی روانی اینجوری گریه نکن این بدبختی ها حقته کی بهت گفت بیا اینجا کی بهت گفت بیا اینجا ها کی بهت گفت بیا اینجا مجبور بودی اینجا طلاق گرفتیم میرفتی دنبال یه شوهر دیگه اینجا خبری دوباره برگشتی میخوام احمد دوست دارم و تو ربطی ناره اصلا بدبخت بیچاره احمد تو رو دوست نداره بی احمد فقط خدیجه رو دوست داره چرا نمیفهمی چرا اینقدر احمقی دوست داره گذرش خدیجه فقط به خاطر بنام نشتی ایرو چه صاف به احمد میره دوست داره اینجوری نگو همش اینجوری تعبیل نده مثل دیوار چه صفت سیتا میگه هولاد مکو هم مثل بدبختی که هم مثل خدیجه بدبخت جمع هولاد مکو حساب تبی رسام سکا آرزو به نفت چی بیشتر از این کتایی نخری به سند ازدواج مردا بیا تکلیف خدا با من روشن کن سن ازدواج سیگی تخت خود خدیجه سن ازدواج همین نیسته نه تایمینه تای دایما به من میرش سکا چه دایی ویدیو به هر شب بده به نفت تو سند ازدواج مردا بیا هدایت کنی سلام وقت بخیر قربونت ممنون شما دادگستری بله بفرمایید در خدمتتون قربونت خب ما در خدمتیم قربونت بله حالا ما پیمان خوب بابیم داخل دادگاه یاد سه نه شما خود تشریف برید داخل مونه یا ما بمونیم خب باش ما همین رو منتظر کنیم فقط سری میگه درده قربونت بابا به تابی همه تینا بشه به تابی ما و خالام بیا یا خود قشنگ بشی روی قلتی چه دیگه اسم ولی پرشن آسامایی تو یا هم قشنگ نقش دیت همه تینا باسش بودی وای بر احوال بقیه گلو کری نام بگوی نام زینه ایتونه ما نام میره ایتونه ما اسم پرشن آسامه بلا بسه روانی سنیو اون ما رو داریم خواستون تو کنی خواستون جدا آبی را کار میکنیم سکو همش تقسیم شده اینا خدا فکر کنه زندگی داریم یا یاد سیمونه زهر ما قريب خلاص
چه سبب بشینه خم بشینه قشنگ میدیم یا داخل وقتی ایکایتی حق تنظیم حق چیزی هم نداره چه سبب ایسا تو داخل تو سیخات یک چه میدونی آرزو می سما واسه بدن بله سکون به نقص هم مستنم شد شما مستیزی کنم اون مال خیلی خشمتی ترقی نه اون مال خیلی اونم مال آرزویه اونم مال آرزویه همونه نه باودی یه تا بیشتر نمی همونه باودی میدم به این نیاز یه ثانیه داریم نیاز میگم تیکا سکون با خیال خود پیچیدی رم سن شناسنامه جزمو با عمل ازدواج کنم یا اینو با خیال راحت زندگی کنم نه کور خودی آرزو بیت خیلی سر وقت بیچاره به همین اول اینترنت آخر فکر بدون عمل مونه ایخا فقط زنش به تیر را فقط من یه سری خواهد بهتر تا معمول خوش باشن یا همین خوش باش همه دستشی رو همه تو اسم مورو میشناسم بید اون روز اصلا اون نگم تو اسم راحت میشناسم بید عزیزم شاهد دارم شاهد دارم شاهد داری شاهد خود و همه چی دارم همه فردا شاهد دارم آخری باخت کار که میرم با آخرش کار با آخرش کار کنیم چوری اینه چیه؟ ایسا تبی که بشینه هم پایلش کنم من تو معمول وقت مخوی زنده نخواهد نیست چه صاحبت مینا این آسایشه یه ثانیه اما یه بچی بی اصلا دادگستری خاصه یا نه؟ نه بچی نیست چه چی از معمولت دادگاهی؟ بازرس داره زنده داده خونه هم میروه مثل اصلا توضیح میزیم مثل زیران پیش اومد چون فقط پرونده داره فقط زیران سوشی بود نگیزیم کاری چرا داری؟ تو بیا برو اصلا کاری کنی عرضی خود جو مثل تو گفت مثل چی؟ چه سفر هم بیش یا هم نیست سایبه هم خالی؟ چه بشه از ایدیو آقا مرد من گفتم خواهی از چی بخرم؟ گفتم یخ چردم بس سرمای زردمه من هونه چوله برم هونه بود هونه چولم ایرانه هونه تو کجی بود هونه تو نیست هونه تیری نیست واسه بابا سرمایه حال تجابی اونه به همین اینه جای خدیزه با خدیزه بی سرما واسه نه آرزو چپ تبرم بده بیا اون داره باز کنم
بله برای ازدواج ضعیفی واسه قشنگه آقا حرف بزن بابایی حرف بزن آقا این سینه شد سرسم نمیخواد الان زایم همه این سرمایه سرمایه سه موضوع دو بمیرم سه پرونده دو آقا سه موضوع بیا شمایی حرف بزن خود سینه شد سینه اول چی من سینه شد سیزا بلن میخواد فرستان سیرش یه ازدواج ضعیف بین الان من تا یه ازدواج منم سران نیستم بس بزن ما میره ندیم اینه که ما بریم داخل ببین تو یخ چرا دو آقای احمد سلام من کار با این موضوع خانواده اینا در باید پرونده توی ما خیلی درستش کنی با قرآن خونم تو زیران دستشون رو بگم اصلا خونم شد چون وقتی زیرانش چه صافت دیروی که یه هرچی که دیروی که هرچی که لف میزن دیروی که چه تا بستی چه تا باید آشغال چه چیزی بگم خیلی دیروسی آقا بگوی خود حقیقت هستی گم خود حقیقت چی هستی گم چه صافت اینجا پنجره با عزیزم پنجره ما ساعت نمیستن باز کردم چه تا باز کردم آقای پنجره باید دیگه تو ما بود نه هر کسی هم ضرر نیستن اصلا باز کردم آقای احمد من از اون فرستانی رو درباره ازدواج ضعیف میشم الان من این موضوع ما بررسی کنیم نه اصلا ضرر نیستن جناب بخواد جریان میبینیم ما هفته قبلی دیدن به خاطر یه سری مسائل ما تلاش نمی‌کنیم خب تلاش نمی‌کنیم دیگه هر روز اون اذیتی چی ما برن یه تمام برن یه روز چهارشنبه روز بیا پنجشنبه دقیقاً اون روز بیا ما وزینم آقای اپراتور رفتیم بکن خب بعد ما بجردیم هوا خوبی رفتیم خوب بجردیم ما صبح دیم به نیل بیام زینم زنگ زد تا همین دو از آرزوی با این لباس عروسی و لباس فخر و سامونی رو خب اسمه نمی‌دونم زیانسن اصلا ماش کنه دوم شاید دوباره اون اذیت می‌کنی اس یا همین رو با آرزو زیانسن چی خیرو ایگو تو میریم خب بیان نیست زیانسن کو شاید مسخره بازی یا دوباره زیر است تو چی مشکل نداره یا نه تا شناسنامه نشون شده تا اسم ما داخل شناسنامه شد چون ما اون روز اصلا نمی‌دونم سو بیلی چرا اسم تو رفت داخل شناسنامه ای طرف اصلا ما کو بیرون معلوم نیست چه نقشی سر همچنین که اسم چه شناسنامه اعلام دوباره میری یا بیرون اصلا به نظر خود تو ایو همچین چیزی اون کسی چه هفته پیش پیام میره شد نه واقعا همین چیزی الان ما هم بخاطر همین موضوع فرستانی رو حالا تا آرزو بری داخل تا ما درباره برنامه صحبت کنیم باشه اصلا من در نیستن آرزو نشاد بری داخل بشین تا یا محبت عزیز بیرونی خاطر بردا داخل من باید صحبت کنم تو میلی چیز زد میبینی چطوری اسم رفتی داخل شناسنامه وقتی آقا اصلا به دفتر ازدواج نومه سکا واسه اینا رو اسمتون فامیلتون من هر چی کارم قانونیه برو داخل سیستم چشمری ثبت ببین همه چی ثبت داره چون سینه آقای پرونده ما دیدیم اسمت هم ثبته همه چیز اسم تو داخل شناسنامه آقای است ولی خب اصلا چطوری سند ازدواجی به زور نارت اصلا داخل سند ازدواج اصلا زور نراشتی چی آقا امضا چه دفعه سند ازدواج نشه به زور داره از سند ازدواج دیما هیچ وقت میاد هیچ وقت من مشغول میام کلا هر چی نقشه یه مرد نیست به کار میکنه یا هر چی نقشه داره که کارو دیش الان معلومه دیش کنه همون دایی خوب کاری کنه همون بس صدقه همون دایی بچه ایشان نمیره بدبخت چه بود دایی بچه به داد برسی آقای احمد من صحبت کنم اصلا ما کار با دیت 13 نداریم تا زمان که سند ازدواج نوری ما نیت ثابت کنیم چطور همسری آقایی ایگو سند ازدواج دیمه شاهد دارم شاهد دارم باید دیت بیاد بیارمش زکامی هیچ وقت دیمی آقا بگو 300 زیان قربی سریع زیان جردمندی دیمه بیا این آقای داره بدبخش اینجا زکام کار با جردمند 13 نانو بیاده تو داخل ما داخل سیستم سیت شدیم اسم تو به عنوان همسایه آقا داخل سیستم ثبته ولی خود سوری آقا داره گفتش مثلا داخل این حضور پیدا نشده
ایگو آقا من شاهد دارم من سر ازدواج دارم نه یا آقا من دفتر ازدواج یا آقا من دفتر ازدواج نمره اصلا کسی امضا نکرده. ببین آقای بازرس این خانم ادعا میکنه که امضای احمد و اصلا اون شیشم پای اون سند ازدواج هست. خب چه جوری توی جعار رو تو فقط جهل کردی حتما دزدی کردی. ایگو چقدر چی زد چرده چه صفت ایگو چیا تو با سند مدرک با صحبت کنی. درستی ما سیستم سر شدیم اسم تو با عنوان همسایه آقا داخل سیستم باید سند بیاری. سر ازدواج دایم ایت وقت یا قانونی ببین تو خود اصلا خود میفهمی خب من اون روزی که رفتیم من دفتر ازدواج هم کوی بیرون آقا من کوی بیرون این مشکلی که مهمه چون شاهد داره سر ازدواج داره واسه که دایم بشه به تماسی توضیح برام مثل کن تا زمانی که دیت نوری سر ازدواج همه تفاخش داره الان فکر دی باید زرد شدن مشکل تلی خوشی که باید تو چند باید تا برای دیت بیاری تمام به ثابت کنی که ازدواج و این تا زعلی نیستو دایم هیچ وقت نه آقا اگر بیاد دایم نکشه بعد دایم زور خشنی خواب بیایم کاری به دیت نه اون زون چند سر چند فقط بچه تو یه حالا چه صفاتیه تو بوام سکو تا زمانی که دیت نوری سند ازدواج نوری مانتی ثابت کنی که تنسایی آقایی یعنی چه حسابی کنی باید آقا سیستم چه ثبت بیرون وای آقا که ما اصلا به دفتر ازدواج یا آقا غلط چیه اصلا بس همین چی آقا من رو بس مو همین وقتی من ازدواج دارم چطور الان میریتونم چطور اما با شاهد دارم پیانسی همی اومدی ایگو تو اسم بیو همه تی نسیشو بگه هر قره تو چی بیت کاری نکردم همه تقصیر دایم بیت کاری نکردم خود دیت کن نو کنی تیم ندهی حاضری چی که کاری بخواد دیت کنی خیلی سکنی آیا اول سکون ما کار داریم نه برمان دادگاه به دادگستری فرستان رو که مورد نه هست حالا ما چه کنیم الان تا روز خانم سند ازدواج ناری ما کیسد سکان هر کاری هم توی زینه آقای هر زینه آقا چون میفهمی میتونی ثابت کنی زینه آقای تا زمان آقا سند ازدواج ناری الان به پرونده نوشتین به پرونده آقا نوشتین بخشین خب الان میگه چطور مثلا ما این ثابت کنیم چی الان رفته این کار کرده اینقدر من مسخره جفته سکویی تا زمان که سند ازدواج دیش رو که میاره زمانی که ثابت کنی چی یا وعی اصلا یاوه که چه ثابت که مهم شما چه وزینه عمدم میره دوست داره عمدم نمیخواد چی تونه دوست دارم روانی دیونه چه بخواد چه صفت چی تونه میتونم بخوام نخوامه چه آقا یعنی ایشا باز بررسی کنی ببینم این خانم چی شده ما داریم بررسی کنی تو دارم الان شیگون باید داره سند ازدواج ته دیش بیاره تا ما بتونیم اگه دایی بیایی هی سن ازدواج که بیایی وزینه عمدم هیچ کاری درست صحبت کردن چه صفت دل بخواه ای سن اصلا هی برام رخت می پرونده تو چه صفت هست مثلا بیا برای من میخوام الان گفت اصلا قانون نیست هر کاری اکری بود زیاد این خیلی تنکه اصلا معلوم نیست غلطی چیه تو اسم رو میشناسم اصلا میخوام چیزی جو بگم شاهد دارم همه چی دارم چه دیگه فقط چه سنجی تا بلند من همه شاهد دارم همه چی دارم آرزو یه لحظه ساکت بود آیا هم باید ببینم تا با صحبت کنم تو خانم آرزو الان با داوود بیدار مشکلی حلی همه چی حلی بود اتفاقا یه تا با صحبت کنم بیشتر چه صفت تا زمان دیت کوره نه اصلا تو با سند ازدواج نداری دیت کوره نه تکان داریم نه کنه دونسته من کنه آرزو هیچ وقت میگه تا کنه زمانی که دیت نگو دیت کوره سند ازدواج نداری ما این ثابت کی تنسایی آقا یعنی چه ثابتی روش امضا و همه چیز زدیه من الان میگه چه نه عزیزم مثل که شاهد دارم همه چی من داخل بله همش جعلیه باد خارج بیاد سند ازدواج هم بیاره چی حرف بزن چی حرف بزن سکون آروم صحبت تو تا زمانی که نگو دیت کوره سند ازدواج نوری الان پرونده نیستم که تنسایی آقا نیستی همه زدیه یعنی الان گفتم همه شده من اسم داخل شناسنامه آقای تو چه خود آقا به سیستم هم ثبته همه چیزی داخل سیستم ولی ما گوش شاید زدیم آقا اسم آقا مو اصلا اسم چطور میشناسم این اسم بود امید داخل رقم على رقم المزينه آیا مثلا اصلا این پالیشی مقایسه بکنیم چند دقیقه ما باید دیتا بیرون
داریم بیا بگو داریم بیا ما بخوام بیان یا نه من پرونده می‌نویسم الان امضا همتی زده تو موبیلم یعنی الان تو داریم بیا یعنی تو نزدی عمدو یعنی چه قانونیه بنویسید بفرمایید داخل بشین قشنگ همه تونه بنویسید برید امید آقای امید ایمان شما کم دارین به خاطرش داریم بیا یعنی نزدی عمدو کم شاهد دارم همه دارم آقا قشنگ چیزی داری دروغی چیزی نمی‌فهمی تو خودم قشنگ چه سوکی خودم قشنگ دیگه همه با نشه نه از ببین بخیر خیلی خلاص بود به ما بده دیت بیا سبب ازدواج انجام این قال این قضیه نمی چند بقى سکون زور بخاطر این سنجی چند نکو این تعمیر بکنم با چه شما بس عملو کردی چه خودم تو چه خبر من با دیوونه بدم سینا خالص میشه چه صفات آشوار خیلی به چه روز واسه پلان چه کنه این تفسیر سفر آمد واسه این دیونه رو مثلا هیچ باش حرفی زنی بازم حرف خوشی زنه ما همین دیگه واسه کاری کنیم نقطه زرامو بهشیم هر چیزی دارم آیا مثلا من داخل پرونده ایشون امضا و همتی و خانم زری خوش بس خیلی ایشان خود باید صحبت کنم یعنی اگه خواهرش نیاد این جعلی میشه اگه خواهرش باید خواهرش حتما با سند ازدواج بیاره تا ما ثابت کنیم که آقا به دفتر ازدواج حضور داره شده همسایه آقا یه وقت امضا ما نیستون زری یعنی اگه خواهرش نیاد یعنی میشه که این جعلیه درسته با حتما خواهرش بیاد خواهرش حتما بیا با هم خواهرش با هم سند ازدواج بیاره الان داخل این پرونده نوشته که این سند زری و چی موقع رو ثابتش کنم یا آقا هم ادعای کنیم که اصلا دفتر ازدواج تو هم شاهدی الان داخلی نیستون که سند امضا زری دادگاه خوش بررسی کنه شما با تو باش ما اگه خواهرش بیا ولی سبب ازدواج نیاد چی بود تشریف ما یعنی اصلا ازدواج استوری شده با سند بیار اصلا بررسیش کنیم من ازدواج استوری وقتی خود دفتر ازدواج رفتی بابا بس ما همینه خانم دقیقاً بس ما همینه ما خیلی با سند ازدواج بیاریم ما بررسیش کنیم این ازدواج استوری شده گرفته اصلا ما الان داخل پرونده هر چی جزئیات می‌نویسیم داخل پرونده شما تا الان به همسین پرونده برخورد شدید تو دیدین چطور رو اصلا تا الان نمیدونم همسین اتفاقی بیفته ما داخل پرونده هم بی ولی خب باید بس ما اینه که باید دیش بیام تا با بفهمی که اصلا ازدواج استوری یا باید مثلا دفتر ازدواج نرفتیم اون طرف هم داخل سیستم ثبته یعنی با سند ازدواج بیار که ما بفهمیم اون امضا خودشه اصلا انگشت اینا مال آقای احمدی اصلا من جریان نیستنه یه بگو آقا ادعا کنه که مثلا ما همسایه اون وقتی از این غیر تعیینش داخل سیستم ثبته یا آقا گفتم دفتر ازدواج نرفتیم باید حتما سند ازدواج رو بیاره الان این محضرداری چی این کار کرده چیه؟ خب ما داریم باید سند ازدواج بیار اون سند ازدواج بیاره مشکل حلی دیش بیار سند ازدواج بیاره یعنی از طریق این فهمیم بله ما امضا بررسی کنیم تاریخ بررسی کنیم هر ما بررسی کنیم اصلا ازدواج توی صورت بیاره الان تنها کار خوب فقط اینه که با سند ازدواج رو بیاری که آرزو رازه که دیشه بیار ما الان عملی ما باید صحبت کنه راضی کنه دیشه چی دیش بیار سند ازدواج بیاره ما اون مثلا بررسی کنیم نمی ازدواج توی صورت گرفته اصلا من داخل پرونده هم مثل نوشتم تا اون جزئیات این نیستم الان داخلش آقا ما خیلی هم تلاشیم دیشه بشه این تاریخ ولی نومه هر طوری هم هر کاری چرا نومه ای رو خب سکون الان ایران یه ادعا داره چی گفت دوباره از دیوار اومدی بالا؟ میخوایم بالا ببینیم تو گفتی این واسه دفعه آبرو برن چه صافت اینو مثلا ایشا تخت تو فکر ها تخت تو فکر دی مثلا میان دایما لویدو میان دایما لویدو تا شاید زین دایما بدبختی نه عزیزم ببین بیچاره من باز هم گفته یه زمانی تا خواهرت نیاد این ازدواج تو تایید شده نیست یا یه آقا قلچه خود چرت پرتی که خشن خواستی خوشه همه چی میگفتم الان فقط با سکوت با دیت با زنگ بزن دیت رو یه کار واسه دقیقا چه دایما بیارو فقط دیت بیا این هم الان انچه خود این ورد بگه اصلا ازدواج هیچیش قول نیست همه چی شک قوله دیت قول انچه این اصلا قول نیست هیچ اصلا
قولش نانی بدریم اولا چه تنها راهی که اینطوری بوی ثابت کنیم میره تنو امضا شده باید خود آقا کسی باید برای او سند بیاری او سند ازدواج در سکار مثلا که شاهد داره سند ازدواج دیمه شهادت چی خواهد فکر کن این همه حرف زدن از خدا و قارفی نیستی درست باید سند ازدواج بیوی تمام بررسیش که ببینم امضا ذیلی یا نه تا زمانی که سند ازدواج هم نویسی درست که برای نکنه همین چه همین چه است آقا هم وقتا باشه یعنی وقت چه؟ دیشه بیار سند ازدواج هم بیاره ایمان بسیار اسم دا قانونی اگر داخل سند ازدواج نوری امضا ذیلی به خوش می داخل زندان براسش که آخر عمرت به زندان چه صفت داری تا خود یعنی من چه با آخر 20 ساعت دیگه معمول بود باید ولی گفته بود اینا و دید بگو سند اول بیار آیا من یه زینت نام شده خود باید صحبت کن سند ازدواج بیار من الان هر چی داخل پرونده نوشته دست در نگه فقط هر چی هر کاری چی بود علی کمکی چی هم بیرون بود تمام هر سال ما مثلا داخل پرونده نوشتیم مثلا باید صحبت خیلی خوشم میاد خوشدار بدم خوش آمد سند ازدواج بیاری باده ازدواج بیارم بشی تا بیارم بهش که حرفای تو الان خرط ایمانی من دی بعد که چه اینه تا زینه منی هیچ کم قول نار تو فقط فقط خود داری اصلا باید اصل سن او سند ازدواج بردابی اگر این خیلی ساده بود زینتو باید قول کنی باید قول کنی زینتو چه صاحب ما زینتو معمول داستان قول هر چی دیدی خوابی آقا همیه چی میگه زینتو تمام قولش باید هم قولش کنی زینتو گفتیم همه چیز قانونی درست شد بچه آبی احمق عوضی اصلا مهم نیست اصلا قانون دستمون مهم نیست مهم اینه که ما زینه احمدم ما زینه احمدیتم باید چونی مثلا با این نقشه که دیمینه به چشم تا دیمینه بجوری بدبختش که نه از اون دیم هیچ وقت میاد سکار هر چی هم بگویم ما زینتم اسم داخل شناسنامه و اسم داخل فقط شناسنامه تقدیم کن معمول داستان داره قول از ازدواج نه قول نه اصلا غلط چه مهم اینه چی گفت زینتم تو سی تحت زیاده همه چیز زیاده است قبیله بدی بده بیاد اینا با دید بود تو سند بعد زینتم چه صفت چی بچه دیگه زرنگ بچه خود فقط زرنگی چه صفت چی رو بگوشونه کنان دیمینه چشی میام بکن خود فشته اگه آنشانه با من این سرما دوباره همین خلاص یعنی تکون به ده جرم فرده یا اگه همین الان خواهم بد بودم بله واسه ما بس کنم من باید اگه من نیدم بیایم توی گونی خواهی بازی که باز اول است باز چه بسر ما کنم اگه همین الان نگاه تیگم یا بهتر خود قشنگ برسه کن زای دیگه جو بمونه کن آن زای تو سند بیار من هم اینا مثلا فکر چدی بخرم بیاد زده ایمه یا عزیزم چه صفت انتر آها یخ چردم